بنابر گزارش ها ارتش آمریکا هم تصدیق کرده است که بعد از واقعه پرسنل نظامی آمریکا به اشرف رفتند، اما پنتاگون میگوید که قصد ندارند در مورد آنچه نفراتشان در اشرف دیدند صحبتی بکنند. اما کسانی که از جانب ساکنان اشرف صحبت میکنند میگویند ارتش آمریکا 31 جسد را به چشم میده و علاوه بر این 3 جسد دیگر هم در بیمارستان‌های عراق وجود دارد. این 31 نفر اغلب مورد اصابت گلوله قرار گرفته و بعضی از آنها هم توسط خودروهای سنگین زیر گرفته شدند. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفت به همین دلیل من عدد مشخصی ارائه ندادم، زیرا ما هنوز در حال تحقیق برای پیدا کردن آمار دقیق هستیم. یکی از دلایلی که می‌خواهیم به یونامی اجازه دیدار داده شود همین است. اما ما خواستاران هستیم که عراقی‌ها این تحقیقات را بپذیرند و معین کنند که از ابتدا تا انتها چه وقایعی اتفاق افتاده و در آن چند نفر کشته و زخمی شدند. ما به طور واقعی نگرانی خود را در مورد آنچه که در آنجا رخ داد بیان کردیم و خواستاران هستیم که عراقی ها نه تنها دیدارهای یونانی را مجاز سازند، بلکه همچنین یک تحقیقات شفاف را اداره و هدایت کنند. ما فقط می خواهیم شاهد یک تحقیقات تمام عیار از آنچه در آنجا رخ داده باشیم. ما نیاز به دست آوردن پاسخهایی داریم، پاسخهای بیشتر درباره اینکه در آنجا چه اتفاقی افتاده است، اما روی آنچه در بیانیه خود گفتیم می ایستیم. از سخنگوی وزارت خارجه آمریکا سوال شد وقتی شما میگویید دولت عراق تضمین‌هایی داده است که آنها به عدم اخراج ساکنان اشرف متعهد هستند، بنابراین موضع دولت آمریکا اکنون این است که کمپ اشرف قرار نیست تعطیل گردد و در این نقطه این نفرات قرار نیست از این زمین اخراج شوند.